همین چند رو پیش یکی از دوستان به من زنگ میزنه نظرت راجع به دیوبندی چیه؟ من گفتم استادان منم، دیوبندی ها استادان منم. گفت که نظرت به حیات انبیا چیه؟ گفتم انبیا زنده هم، ولی تو چی گیر آوردی؟ انبیا تو قبرشون زنده هم، ولی تو چو گیر آوردی از این زندگی؟ حسین میکشن برادرانم، حضرت امام حسین کشته میشه، شهید میشه. این طرف مدینه محمد رسول الله پیغمبر خدا زنده در قبر به قول این بزرگان. اون طرف علیه پدر حسین شهید، نه شهید. این دو تا بزرگ هر دو تاشون یکی دست دراز نمیکنه که حسین نکشید. اون بزرگ هم زنده و این بزرگ هم زنده. از این زندگی ما چی لذت میبریم برادران؟ هیچ. زنده باشد برای خودشون زنده، نه برای ما، چون ما فایده نمیکنیم از این زندگی. یا مسئله امروز سماع موتا مطرحه که مردگان میشنون. خب مرده شنید به شما جوابی داد؟ همین مرده شنید درد شما را دوا کرد؟ مرض شما را شفا کرد؟ نه. انک لا تسمع الموتا، ای پیغمبر تو موتا را نمیشنوانی. و ما انت بمسمع من فی القبور، صاحب قبران شما نمیتوانید بشنوانید. قرآن، با قرآن میشه مبارزه کرد؟ اگر با قرآن قبول نکنیم مسلمان؟ نه. این قرآن برادرانم